در این شماره از بسته اخبار بین المللی ایسنا خبرهایی از ادعای نشریه آمریکایی درباره برنامه ایران برای ترور سفیر آمریکا، تازه ترین تحولات سیاسی و امنیتی در عراق، ادامه تحولات لبنان بعد از انفجار بندر بیروت، پیشتازی شکننده بایدن مقابل ترامپ در نظرسنجی فاکس نیوز و چند خبر دیگر را مرور می‌کنیم. آخرین اخبار کووید 19 در جهان. تا بعد از ظهر سه‌شنبه 25 شهریور، موارد کلی ابتلا به کووید 19 در سراسر جهان به 30 میلیون نفر نزدیک شد و تعداد کل بهبود یافتگان به بیش از 21 میلیون و 290 هزار نفر رسید. تا کنون بیش از 933 هزار نفر جان خود را در اثر ابتلا به این بیماری از دست دادند. تعداد قربانیان ویروس کرونا در آمریکا در آستانه 200 هزار نفر قرار گرفته است. شمار کلی مبتلایان در هند، دومین کشور بحران زده دنیا به خاطر کرونا، نیز به 5 میلیون نفر نزدیک شده است. شمار بستری‌های ناشی از ویروس کرونا در فرانسه به شدت افزایش پیدا کرده. در همین حال، آزمایشات بالینی واکسن کرونا شرکت چینی سینوفارم در امارات متحده عربی آغاز شده و مقامات این کشور استفاده اضطراری از این واکسن را تایید کردند. ادعای نشریه آمریکایی درباره برنامه ایران برای ترور سفیر آمریکا. نشریه آمریکایی پولیتیکو به نقل از مقامات امنیتی آمریکا مدعی شده که ایران قصد دارد به انتقام شهادت قاسم سلیمانی، دانا مارکس، سفیر آمریکا در آفریقای جنوبی را ترور کند. در واکنش به این ادعا، سعید خطیب زاده، سخنگوی وزارت خارجه ایران، ضمن رد اتهامات گفته: به مقام‌های آمریکایی توصیه می‌کنیم از توسل به روش‌های تکراری و پوسیده برای فضاسازی ضد ایرانی در صحنه بین‌المللی دست بردارند. سخنگوی وزارت خارجه آفریقای جنوبی نیز ضمن اظهار شگفتی از این ادعا، با اعلام بی‌خبری از این موضوع گفت: ما امروز صبح از این گزارش مطلع شده‌ایم. تازه ترین تحولات سیاسی و امنیتی در عراق. برخی از ائتلاف‌ها و جریان‌های عراق با اعلام مخالفت خود نسبت به تغییرات ایجاد شده در سمت‌های دولتی توسط مصطفی الکاظمی، نخست وزیر این کشور، این اقدامات را بازگشت به سیستم سهمیه بندی دانستند. از زمان تشکیل دولت جدید عراق، تغییرات زیادی در سطح مقامات دولتی از جمله رهبران امنیتی و مقامات اداری ایجاد شده است. معترضان عراقی با صدور بیانیه‌ای دولت را به سرنگونی تهدید کردند. همچنین تازه‌ترین گزارش‌ها از تحولات امنیتی عراق حاکی از آن است که سفارت آمریکا در این کشور هدف حمله موشک قرار گرفته است. این موشک از نوع کاتیوشا بوده که در اطراف پایگاه نظامی آمریکا که در داخل سفارت آمریکا واقع شده سقوط کرده است. در حمله ای دیگر، کاروان تجهیزات نیروهای ائتلاف ضد داعش به رهبری آمریکا توسط دو بمب کنار جاده‌ای مورد حمله قرار گرفت. این حمله تلفاتی در پی نداشت. دیدار لوکاشنکو و پوتین در بحبوحه تظاهرات بلاروس. در حالی که معترضان بلاروسی همچنان به تظاهرات گسترده خود ادامه می‌دهند، الکساندر لوکاشنکو رئیس جمهور بلاروس با ولادیمیر پوتین در شهر سوچی روسیه دیدار کرد. پوتین در این دیدار اعلام کرد بلاروس از متحدان روسیه است و مسکو به تمام تعهدات خود با این کشور پایبند می‌ماند. رئیس جمهور روسیه همچنین اعلام کرد مردم بلاروس باید بدون دخالت کشورهای خارجی مشکلات داخلی خود را حل کنند. ادامه تحولات لبنان بعد از انفجار بندر بیروت. وزارت خارجه فرانسه از تمام گروه‌های سیاسی لبنان خواسته که هرچه سریع‌تر راه را برای تشکیل دولت جدید لبنان هموار و به قول خود در این زمینه عمل کنند. گروه‌های سیاسی لبنان روز دوشنبه، یعنی یک روز پیش از پایان موعدی که فرانسه برای تشکیل دولت جدید لبنان مقرر کرده بود، روند تشکیل دولت را به تأخیر انداختند. این تأخیر پس از آن صورت گرفت که دو سیاستمدار مهم این کشور به نحوه تشکیل دولت جدید توسط مصطفی ادیب اعتراض کردند. در ادامه خبرهای مربوط به انفجار بندر بیروت نیز، اداره تحقیقات فدرال آمریکا FBI در گزارشی تأکید کرده که انفجار بیروت نتیجه سهل‌انگاری بوده است. تأکید دیدبان حقوق بشر بر لزوم رفع موانع ارسال کمک‌های بشر دوستانه به یمن. طبق اعلام سازمان دیدبان حقوق بشر، دخالت‌های طرف‌های درگیر در روند کمک رسانی به مردم یمن باید پایان بپذیرد، چرا که این اتفاق زندگی میلیون‌ها نفر از مردم این کشور را که به این کمک‌ها نیاز دارند با خطر مواجه کرده است. به علت کاهش شدید کمک‌های مالی به مردم یمن، خدمات مربوط به سلامت، بهداشت و تغذیه که میلیون‌ها نفر را در این کشور از گرسنگی نجات داده، به تدریج در حال کاهش است. طبق اعلام سازمان ملل، مردم یمن بزرگ
سخت‌ترین بحران انسانی جهان را تجربه می‌کنند. پیشتازی شکننده بایدن مقابل ترامپ در نظرسنجی فاکس نیوز. طبق نظرسنجی انجام شده توسط شبکه خبری فاکس نیوز، جو بایدن نامزد دموکرات انتخابات ریاست جمهوری آمریکا با اختلاف 5% از رقیب خود یعنی دونالد ترامپ رئیس جمهور فعلی آمریکا پیشتاز است. جو بایدن توانست 51% آرای این نظرسنجی را کسب کند و دونالد ترامپ تنها با 5% اختلاف 46% آرا را از آن خود کرد.